فصل سوم، اپیزود سوم. به چه کسی می‌خواهید تبدیل شوید؟ خیلی از آدم‌ها وقتی به دنبال رسیدن به اهداف جدیدی هستند میگویند بسیار خوب، من هدفم را پیدا کردم. حالا برای اینکه به آن برسم باید چه کارهایی انجام دهم؟ اما سوالی که باید از خود بپرسید این است: باید به چه کسی تبدیل شوم؟ احتمالاً انسان‌هایی را می‌شناسید که فکر می‌کنند همه کارهای درست را انجام می‌دهند، ولی هنوز هم نتایجی که دنبال آن هستند به دست نیاوردند. درست است؟ چرا؟ یکی از کارهایی که جیم ران به من آموخت این بود که اگر بزرگی می‌خواهی باید انسان بزرگتری شوی. موفقیت چیزی نیست که آن را تعقیب کنید. آگاه باشید که چیزی که آن را تعقیب کنید از شما فرار خواهد کرد. همانند تلاش برای تعقیب پروانه. موفقیت چیزی است که آن را جذب می‌کنید. آن هم با تبدیل شدن به شخصی که باید بشوید. زمانی که این فلسفه را درک کردم، در زندگی و پیشرفت شخصیم تحول اساسی اتفاق افتاد. زمانی که مجرد بودم و می‌خواستم همسر دلخواهم را پیدا کنم، فهرستی از ویژگی‌ها و خصوصیاتی که می‌خواستم همسر ایدئالم داشته باشد را روی برگه‌ای ثبت کردم. بیش از 40 صفحه را به توصیف وی با جزئیات دقیق پرداختم. شخصیت، منش، ویژگی‌های اصلی، نگرش‌ها و فلسفه‌های او را نسبت به زندگی، خانواده و فرهنگ، ترکیب اندام و حتی بافت موهای او را هم نوشتم. به طور مفصلی شرح دادم که زندگی ما به چه صورتی خواهد بود و چه کارهایی را با هم انجام خواهیم داد. و بعد از خودم پرسیدم باید چه کار کنم که چنین دختری را بیابم؟ این احتمال بود که همانند تعقیب آن پروانه اقدام کنم. در عوض به فهرستم نگاه کردم و به فکر فرو رفتم که آیا خودم همان ویژگی‌ها را دارم یا خیر؟ آیا مشخصه‌ای که انتظار دارم همسر من داشته باشد خودم هم آن را دارم؟ از خودم پرسیدم چنین زنی دنبال چه مردی خواهد بود؟ باید چگونه باشم که برای چنین زنی جذاب باشم؟ حدود 40 صفحه هم به توصیف رفتارها، نگرش‌ها و خصوصیاتی که لازم بود خودم داشته باشم پرداختم و تمام تلاشم را کردم که به چنین ویژگی‌ها و شخصیتی برسم. شما حدس می‌زنید چه اتفاقی افتاد؟ جواب داد. گویی وی از نوشته‌های من جان گرفت و جلوی من ظاهر شد. همسر من جورجیا دقیقاً همان چیزی است که من برای خود ترسیم کرده بودم. جالب است بدانید حتی در کوچکترین جزئیات. راه آن این بود که برای خودم روشن کردم باید به چه کسی تبدیل شوم تا زنی با خصوصیات او را جذب کنم و بعد تلاش کنم تا به آن برسم. بهبود خود. بیایید فرایند رسیدن به هدفهایی که برای رسیدن به آن مصمم هستید را ترسیم کنیم. این فرایند انجام دادن و در بعضی مواقع انجام ندادن است. مانعی که بین شما و هدف شما قرار دارد، رفتار شما خواهد بود. آیا لازم است انجام دادن کاری را متوقف کنید تا اثر مرکب شما را به یک مارپیچ رو به پایین نبرد؟ به طور مشابه، باید انجام چه کارهایی را شروع کنید تا سیر مسیر شما را عوض کند و در یک مسیر بهتر قرار بگیرید؟ در واقع لازم است چه عادتها و رفتارهایی را در زندگی حذف و یا به آن اضافه کنید. زندگی شما فرمولی شبیه به این دارد: انتخاب به علاوه رفتار به علاوه عادت به علاوه مرکب شدن مساوی است با اهداف شما. و به عبارتی دیگر، تصمیم به اضافه اقدام به اضافه انجام مکرر به اضافه زمان مساوی است با اهداف شما. به همین دلیل ضروری است که کشف کنید کدام رفتارها مسیر منتهی به هدف شما را مسدود می کند و کدام رفتارها شما را در دستیابی به اهدافتان یاری می دهد. ممکن است این گونه فکر کنید که تمام عادات بد را در کنترل دارید، ولی من حاضرم شرط ببندم که اشتباه می کنید. دوباره تکرار می کنم، به همین دلیل است که ثبت کردن عادات آنقدر حائز اهمیت است. منظورم این است که صادقانه می دانید هر روز چند ساعت به تماشای برنامه‌های تلویزیون می پردازید؟ چند ساعت را صرف گوش دادن به شبکه‌های خبری می کنید؟ چند ساعت را به شنیدن اهداف و دستاوردهای دیگران در شبکه‌های اجتماعی می‌پردازید؟ مطلع هستید روزانه چند لیتر نوشابه می‌خورید؟ یا چند ساعت را صرف کارهای غیر ضروری پشت کامپیوتر یا شبکه‌های اجتماعی مثل فیسبوک و اینستاگرام و غیره می‌کنید؟ و یا صرف خواندن اراجیف و شایعات اینترنتی؟ همانطور که در فصل قبل هم نوشتم، اولین وظیفه شما این است که از نحوه رفتارهای خود آگاه باشید
و بدانید در چه مواردی غافل بودید و شرایط و عادات بدی را ناخودآگاه به وجود آورده اید که سبب انحراف از مسیر شده است. چند وقت پیش یک مدیرعامل موفق که در یک کمیته غیرانتفاعی با هم همکاری می‌کردیم مرا استخدام کرد تا برای بهبود کارایی‌اش به وی مشاوره دهم. او کارش را خیلی خوب انجام میداد و در جریان بود که میتواند زمان خیش را بهینه کند و با گرفتن کمی راهنمایی بازدهی خود را افزایش دهد. از وی درخواست کردم تا فعالیت‌هایش را به مدت 1 هفته ثبت کند و چیزی را متوجه شدم که بسیار رایج است. او زمان باور نکردنی زیادی را صرف مرور اخبار می‌کرد. هر روز صبح 45 دقیقه روزنامه می‌خواند. در مسیر رفتن به محل کارش 30 دقیقه رادیو گوش می‌کرد و همین مقدار زمان را هم در حین برگشت به خانه صرف گوش دادن به اخبار می‌کرد. در حین کار چندین مرتبه اخبار را از سایت یاهو گوش می‌کرد و مجموعاً حداقل 20 دقیقه هنگامی که به خانه می‌رسید حین احوالپرسی با خانواده‌اش 15 دقیقه اخبار پایانی محلی را نگاه می‌کرد و قبل از خواب 30 دقیقه اخبار ورزشی گوش میداد و 30 دقیقه اخبار شبانگاهی ساعت 10 را تماشا می‌کرد. هر روز مجموعاً 3 ساعت و نیم را صرف اخبار می‌کرد. وی یک اقتصاددان یا تاجر نبود. شغلی هم نداشت که به جدیدترین اخبار نیاز داشته باشد. زمانی را که او صرف انواع رسانه‌های خبری می‌کرد بسیار بیشتر از چیزی بود که یک رای دهنده آگاه یا عضو فعال جامعه باشد یا حتی منافع شخصیش را افزایش دهد. در حقیقت او اطلاعاتی با ارزش بسیار کمی را از برنامه‌های خود انتخاب می‌کرد و به دست می‌آورد. بنابراین چرا حدود 4 ساعت را صرف اخبار می‌کرد؟ این فقط یک عادت بود. به وی پیشنهاد دادم رادیو و تلویزیون را خاموش کند، اشتراک روزنامه‌اش را لغو کند و از فیدرهای RSS استفاده کند تا با استفاده از آن بتواند اخباری را انتخاب کند که فکر می‌کند برای کسب و کارش مهم است یا اینکه متناسب با علایق شخصیش هستند. با انجام این کار بلافاصله 95% از پارازیت‌های ذهنی و اتلاف وقت او کاهش پیدا کرد. حالا می‌توانست هر روز در کمتر از 20 دقیقه تمام خبرهایی که برایش مهم بودند را مرور کند. این وقت به وی اجازه داد آن 45 دقیقه صبح یعنی وقت به سر کار رفتن و آن 1 ساعت عصر را به فعالیت‌های مولد و کارآمدی تخصیص دهد، مثل ورزش کردن، گوش کردن به فایل‌های آموزشی و الهام برانگیز، مطالعه، برنامه‌ریزی و آماده سازی زمان بیشتر و با کیفیت بهتر در کنار خانواده. او به من گفت هرگز چنین استرس کمی را تجربه نکرده بوده، زیرا خبرهای منفی و زیاد ما را به تشویش می‌اندازد و هیچ وقت با روحیه‌تر و پرشورتر از حالا نبوده. تغییر کوچک و ساده در یک عادت باعث جهشی بزرگ و رو به جلو در تعادل و بهره بری شد. حالا نوبت شماست. یک دفترچه کوچک بردارید و 3 هدف اصلی خود را بنویسید. حالا فهرستی از عادات بد را یادداشت کنید که پیشرفت شما در هر یک از این 3 عرصه را از بین میبرد. تک تک آنها را بنویسید. عادات و رفتارها هرگز دروغ نمیگویند. اگر چیزی که میگویید با چیزی که انجام میدهید فرق داشته باشد، من چیزی را باور میکنم که شما هر بار انجام میدهید. مثلا اگر بگویید دنبال سلامتی هستید ولی زیر ناخنهای شما سیاه و کثیف باشد، من آن سیاهی و کثیفی را باور میکنم. یا اگر بگویید بهبود شخصی در اولویت شماست اما به جای کتاب خواندن زمان بیشتری را صرف بازی با ایکس باکس میکنید، من ایکس باکس را باور میکنم. اگر بگویید یک حرفه‌ای متعهد هستید اما دیر و بدون آمادگی حاضر میشوید، رفتارتان هر بار شما را لو میدهد. میگویید خانواده اولویت اصلی شماست، ولی اگر آنها در تقویم کاری شلوغ شما جایی نداشته باشند، پس واقعاً در اولویت شما نیستند. به فهرست عادات بدی که دارید بنگرید. این دقیقاً حقیقت وجودی شماست. حالا شما باید تصمیم بگیرید آیا همین خوب است یا باید تغییرش دهید. بعد به این فهرست عاداتی را اضافه کنید که لازم است کسب کنید. وقتی این عادات را طوری تنظیم کنید که در طول زمان مرکب شوند، سبب خواهند شد که شکوهمندانه به اهداف خود برسید. نباید موقع تهیه این فهرست با قضاوت کردن عادات را تغییر دهید. این لیست نشان دهنده نگاه هوشیارانه شما به چیزهایی است که می‌خواهید بهبود ببخشید. به هر حال من به شما کمک خواهم کرد. بیایید آن عادت‌های تخریب کننده را ریشه‌کن کرده و جای آنها عادات جدید، مثبت و سالمی ایجاد کنیم. تغییر دهندگان بازی. 5 استراتژی برای ریشه‌کن کردن عادات بد. شما عادات را یاد گرفته اید، پس می توانید فراموش کنید. اگر می خواهید کشتی زندگیتان را در یک مسیر جدید حرکت دهید،
اول باید لنگر عادات بد که شما را زمینگیر کرده است را پیدا کنید. کلید کار اینجاست که نیروی چرایی را چنان قدرتمند سازید که تمایل شما را به خوشنودی سریع در هم بشکند. برای این کار یک استراتژی جدید می‌خواهید. فهرستی که در ادامه توضیح می‌دهم استراتژی‌های محبوب من هستند. 1. کشف محرک‌ها. به فهرست عادت‌های بد خود رجوع کرده و تعیین کنید چه چیزی هر کدام را تحریک می‌کند. چیزی را کشف کنید که من به آن 4 سوال بزرگ می‌گویم که در پشت سر هر عادت بدی قرار دارند. چه کسی؟ چه چیزی؟ چه وقتی؟ چه جایی؟ آیا وقتی کنار شخص خاصی هستید سبب می شود که نوشیدنی بیشتری مصرف کنید؟ آیا در طی روز زمان خاصی هست که مجبورید چیز شیرین بخورید؟ چه احساسات و هیجانات بدی هستند که عادات شما را تهییج می کند؟ استرس، خستگی، خشم، عصبانیت یا درماندگی؟ چه زمانی آن هیجانات را تجربه می کنید؟ با چه کسی هستید؟ کجا هستید؟ و در حال انجام چه کاری هستید؟ چه موقعیت‌هایی عادات بد شما را برمی‌انگیزانند؟ داخل ماشین؟ قبل از بازبینی عملکرد خویش؟ دیدار با خویشاوندان سببی؟ همایش‌ها؟ موقعیت‌های اجتماعی؟ زمانی که در خطر جسمی قرار می‌گیرید؟ ضرب العجل‌ها؟ نگاهی دقیق‌تر به رویه‌های روزمره زندگی خود بیاندازید. وقتی از خواب بیدار می‌شوید، زمان قهوه خوردن یا هنگامی که برای خوردن نهار به خانه می‌رسید، معمولاً چه می‌گویید؟ دوباره دفترچه را بردارید و محرک‌ها را یادداشت کنید. همین کار ساده به تنهایی آگاهی شما را زیاد می‌کند. البته این همه کاری نیست که باید انجام دهید. همانطور که قبلاً بحث کردیم، افزایش آگاهی از عادت‌های بد برای از بین بردن آنها کافی نیست. 2. پاکسازی خانه. خانه را کاملاً پاکسازی کنید. منظورم این است که واقعاً این کار را بکنید. اگر می‌خواهید نوشیدنی را کنار بگذارید، باید قطره قطره‌اش را از خانه‌تان حذف کنید و همینطور از ویلا، البته اگر دارید. باید از جام‌ها و وسایل زینتی و تجملی که موقع مصرف نوشیدنی‌ها از آنها استفاده می‌کنید رها شوید. اگر می‌خواهید از نوشیدن قهوه راحت شوید، قهوه ساز را جمع کنید و آن کیف پر از قهوه را به همسایه خواب‌آلود خویش هدیه دهید. اگر در تلاش هستید که مخارج را محدود کنید، زمان بگذارید و هر گونه کاتالوگ و تبلیغی که به صندوق پستی خانه می‌افتد و یا ایمیل می‌شود را کنسل کنید. با این عمل دیگر حتی نیازی به جمع‌آوری و ریختن آنها در سطل زباله هم ندارید. اگر خواهان مصرف غذای سالم هستید، قفسه آشپزخانه را از انواع غذاهای ناسالم پاک کنید و خرید آنها را متوقف کنید. این صحبت‌ها را هم کنار بگذارید که فقط به این دلیل که شما نمی‌خواهید آن غذاها را مصرف کنید، عادلانه نیست که دیگر اعضای خانواده را هم از خوردن آنها منع کنید. به من اطمینان کنید. دیگر اعضای خانواده هم بدون آن غذاهای ناسالم بهتر خواهند بود. آنها را به خانه نیاورید و از هر چیزی که عادت‌های بد را تحریک می‌کنند دوری کنید. 3. جایگزین کردن. یک بار دیگر به فهرست عادات بد نگاه کنید. چگونه می توانید آنها را تغییر دهید که دیگر آنقدر مضر نباشند؟ آیا می توانید آنها را با عادت‌های سالم‌تر جایگزین کنید؟ می توانید آنها را برای همیشه رها کنید؟ تمام کسانی که من را می شناسند می دانند که من عاشق این هستم که بعد از غذا یک چیز شیرین بخورم. اگر در خانه بستنی داشته باشیم، این خواسته شیرین به 3 اسکوپ بستنی با تکه های موز تغییر پیدا می کند. یعنی به 1255 کالری تبدیل می شود. به جای آن من این عادت بد را با شکلات یعنی 50 کالری جابجا می کنم. با اینکه هنوز هم آن عادت خوردن چیز شیرین بعد از غذا را ارضا می کنم، بدون اینکه مجبور باشم ساعتی اضافه را روی تردمیل بگذرانم، فقط به این دلیل که دوباره به وزن طبیعیم بازگردم. خواهر خانم من عادت داشت موقع تماشای تلویزیون غذاهای تند و شور بخورد. او ناخودآگاهانه یک چیپس کامل خانوادگی را به تنهایی نوش جان می‌کرد و بعدها متوجه شد چیزی که از آن لذت می‌برد احساس تردی در دهانش بود و تصمیم گرفت آن را با خوردن تکه‌های هویج و کرفس و کلم بروکلی جابجا کند. او همان احساس لذت بخش را داشت و در همان زمان متخصص تغذیه هم خوردن سبزیجات را به او توصیه کرده بود. فردی که قبلاً برای من کار می‌کرد عادت داشت به طور متوسط روزانه 8 تا 10 نوشابه رژیمی بخورد. این واقعاً عادت بدی است.
به وی پیشنهاد کردم این عادت بد را با آب گازدار و لیموی تازه یا آب پرتقال تازه جابجا کند و حدود 1 ماه این کار را انجام داد و البته پی برد آب گازدار هم نمیخواهد و با آب ساده جایگزین کرد. سرگرم این بازی شوید و ببینید چه رفتارهایی را می توانید جایگزین کنید، حذف کنید و یا تغییرشان دهید. شماره 4، آرام آغاز کنید. من نزدیک اقیانوس آرام زندگی می کنم. هر زمان که می خواهم برای شنا وارد آب شوم، اول قوزک پاهایم را با شرایط جدید وفق می دهم و بعد آرام آرام در آب راه می روم تا آب به زانوهای من برسد و بعد کمر و قفسه سینه. همه اینها قبل از آن است که خودم را در آب غوطه ور کنم. بعضی ها سریع در آب شیرجه می زنند و تمامش می کنند. خوش به حال آنها، ولی من این گونه نیستم. دوست دارم راهم را به داخل آب آرام طی کنم. این موضوع احتمالاً به دلیل آسیب در کودکیم است که در استراتژی بعدی توضیح خواهم داد. در مورد بعضی از عادتهای دیرینه و با دوام شاید درست‌تر باشد که قدم‌های کوچکتری بردارید تا به آرامی آنها را از بین ببرید. ممکن است دهه‌ها آن عادت‌ها تکرار و تقویت و نهادینه شده باشند. بنابراین عاقلانه است که برای رها کردنشان کمی زمان دهید و هر از چندگاهی 1 قدم بردارید. چند سال پیش دکتر به همسرم گفت باید کافئین را چندین ماه از رژیم غذاییش حذف کند. چون ما هر دو علاقه خاصی به قهوه داشتیم، فکر کردیم که باید این کار را با هم انجام دهیم تا راحت‌تر تحمل کند. اول نصف عمل کردیم. برای 1 هفته قهوه بدون کافئین و بعد قهوه معمولی استفاده کردیم. هفته بعد به طور کل از قهوه معمولی استفاده کردیم و بعد 1 هفته چای بدون کافئین مصرف کردیم و بعد از آن به چای سبز بدون کافئین روی آوردیم. 1 ماه طول کشید تا به آن نقطه برسیم، ولی حتی 1 لحظه هم از این حذف کافئین رنجی متحمل نشدیم. نه سردرد، نه خواب آلودگی و نه هیچ چیز دیگری. هرچند اگر این کار را ناگهانی انجام میدادیم، احتمال موفقیت ما آنچنان نبود. شماره 5، بپرید. همه انسان‌ها با یک روش یکسان موفق نمی‌شوند. پژوهشگران کشف کردند بعضی از افرادی که می‌خواهند شیوهی در زندگی اجرا کنند، آسان‌تر است خیلی از عادت‌های بد را یکباره رها کنند. یک متخصص قلب و عروق پیشگام، دکتر دین اوورنیش، فهمید که می‌تواند بیماری‌های قلبی پیشرفته افراد را بدون تجویز دارو یا عمل جراحی و در واقع با ایجاد تغییرات چشمگیر در سبک زندگی افراد بهتر کند. وی کشف کرد که اغلب آنها این کار را آسان‌تر انجام می‌دهند تا به یکباره تقریباً با همه عادت‌های بد خداحافظی کنند. او تعدادی از آن افراد را به یک دوره آموزشی دعوت کرد که در آن غذاهای چرب و با کلسترول بالا با یک رژیم غذایی بسیار کم چرب جایگزین کرده بود. این برنامه شامل ورزش، یعنی بلند کردن آنها از تخت خوابها و پیاده روی و آهسته دویدن و در ضمن تکنیک‌های کاهش استرس و دیگر عادت‌های سلامتی قلب همراه بود. متحیر کننده بود که کمتر از 1 ماه این بیماران یاد گرفتند که عادات بد مادام العمر خود را رها کنند و عادت‌های جدید را بپذیرند و بعد از 1 سال سلامتی تحیرآوری را تجربه کردند. شخصاً این موضوع را یک استثناء می‌دانم، نه قاعده، ولی شما خود باید متوجه شوید که کدام استراتژی به بهترین شکل برای شما مؤثر واقع می‌شود. در کودکی به همراه خانواده‌ام به کمپی که کنار دریاچه رولینز است رفته بودیم. این دریاچه در منطقه‌ای از کالیفرنیای شمالی واقع است و آب آن از ذوب شدن برف کوههای بالای دریاچه تأمین می‌شود. آب دریاچه به طرز فجیعی سرد بود. در زمانی که آنجا بودیم هر روز پدرم اصرار می‌کرد در آن دریاچه قطبی اسکی روی آب کنم. تمام روز نگران این درخواست پدرم بودم. من شیفته اسکی روی آب بودم، ولی از داخل شدن به آن آب خیلی نفرت داشتم چون بسیار سرد بود. یک تضاد منافع معمولی. البته به این دلیل که از هم قابل تفکیک نبودند، پدرم مطمئن میشد که من هرگز نوبتم را از دست نمیدهم و هر از گاهی خودش هم من را داخل آب هل میداد. بعد از چندین تمرین مشقتبار نزدیک به سرمازدگی به دمای آب عادت کردم و بعد از آن آب برایم سرزنده کننده و فرح بخش بود. تصور من از رفتن داخل آب سرد از خود حقیقت بدتر بود. وقتی بدن من با آب مانوس شد، دیگر اسکی روی آب یک تجربه لذت بخش بود. ولی با این حال باز هم این چرخه ترسیدن و آرام شدن را در روزهای بعدی تجربه می کردم. آن تجربه دوران کودکی بی‌شباهت به این نیست که ناگهان یک عادت را حذف
یا تغییر دهیم. شاید برای مدتی این موضوع مشقتبار و ناخوشایند باشد، ولی درست مثل بدن که از طریق فرایند هموستازی و خودپایداری با یک محیط جدید سازگار می شود. ما یک توانایی مشابه برای تطبیق و سازگاری با چیزهای ناآشنا داریم و معمولاً می توانیم سریعاً خود را از نظر فیزیولوژیکی با این شرایط جدید وفق دهیم. گاهی اوقات آهسته به آب زدن جواب نمی دهد و باید داخل آب بپرید. می خواهم همین الان از خود بپرسید در چه مواقعی باید به آهستگی در آب بپرم و در چه مواردی لازم است آن پرش بزرگ را انجام دهم. در چه موردی از رنج و سختی می‌گریزم در حالی که در درون خود می‌دانم اگر سریعاً وارد عمل شوم خیلی زود با شرایط جدید سازگار خواهم شد. یکی از شرکای قبلی من برادری داشت که مصرف نوشیدنی الکلی او بسیار زیاد بود. برادر او داد و فریاد می‌زد و همانند یک دائم الخمر زندگی می‌کرد. همراه نهار، قبل از شام، حین شام، بعد از شام، در کل زمان آخر هفته نوشیدنی می‌نوشید. روزی وی در مراسم عروسی یکی از همکلاسی‌های سابقش در دانشگاه شرکت کرد و برادر دوستش را دید. او با اینکه 10 سال بزرگتر از هر دوی آنها بود، 10 سال جوانتر به نظر می رسید. دید که او شاد است، می خندد و لذت هم می برد و در مراسم عروسی احساس سرزندگی و شادابی می کند. از آن حس‌هایی که وی سالها بود احساس نکرده بود. و در همان لحظه به آنی تصمیم گرفت که دیگر هرگز نوشیدنی الکلی ننوشد. یک تصمیم فوری به همین سادگی. و همکنون بیشتر از 6 سال است که روی آن تصمیم مانده است. زمانی که باید عادت بدی را در خانه ترک کنم، با احتیاط و آهسته اقدام می کنم، اما در زندگی حرفه‌ایم به این قضیه واقف شدم که شیرجه بزرگ به مراتب عملکرد بهتری دارد. اگر بخواهم وارد یک کسب و کار جدید شوم یا با مشتریان، شرکا و یا سرمایه‌گذاران جدیدی سر و کار داشته باشم، معمولاً آهسته اقدام کردن با این موارد همخوانی نخواهد داشت. هر وقت که به دریاچه رولینز فکر می کنم، می دانم که در آغاز دردناک خواهد بود، اما به خاطر می آورم که در زمانی اندک نشاط آور بود و ارزش تحمل آن سختی موقت را دارد.